رسیدیم به قسمت 17. توی دنیای بیزینس درآمد بالا فقط نیمی از معامله است. نیمه دیگه ماجرا که باعث میشه یک بیزینس ماندگار بشه، مدیریت هوشمندانه همون پوله. امروز میخوام درباره هوش مالی صحبت بکنم که تفاوت بین یک پولدار موقتی و یک کارآفرین پایدار به شمار میاد. درود بر شما به 17مین قسمت از سری پادکست های جعبه ابزار بیزینس در کانال محمود بیز. خیلی خوش اومدید. من محمودم و البته خیلی هم خوشحالم که در کنار هم داریم این مسیر رشد رو به پایان نزدیک میکنیم. تا اینجا فهمیدیم که چطور سیستم بسازیم، وقتمون رو مدیریت بکنیم و بیزینسمون رو اسکیلش بکنیم. اما رفیق من، همه اینها بیفایده است. اگه هوش مالی نداشته باشی یقینا اتفاقات بدی خواهد افتاد. خیلی فکر میکنن بیزینس یعنی درآمد بیشتر، اما حقیقتش اینه که بیزینس یعنی همون مدیریت جریان نقدی. و امروز توی کانال محمود بیز قراره یاد بگیریم که چطور با پولمون رفتار بکنیم، چه برخوردی با پولمون داشته باشیم و چطور از پولمون استفاده بکنیم. پس ازتون خواهش میکنم تا این چند دقیقه که هستیم همراه من باشید. بذار من یه تیتری این شکلی بهتون بگم که هوش مالی توی بیزینس یعنی این که ما چطور پول رو برای خودمون بیایم کارمندش بکنیم، یعنی اون پول برای ما کار بکنیم. بزرگترین اشتباه تازه کارا اینه که درآمد ناخالصی که دارن رو میان نگاه میکنن و حس میکنن که خیلی پول دارن. دوستان عزیز، پولی که وارد حساب تو میشه همش به شما متعلقه به تو نیست. بیزینس تو هزینه هایی داره که شما باید اونا رو کاور بکنی یا پوشش داده بهشون هزینه ها. قانون اول هوش مالی دقیقا همینه. تا وقتی حقوق خودت رو از بیزینس جدا نکردی، اون پول متعلق به بیزینسه، نه به تو. یادتون باشه اشتباه همینه که حساب شخصی و حساب بیزینسی یکی بشه. شروع پایان خیلی از کسب و کارها میتونه خیلی خوب باشه. برای داشتن هوش مالی بالا باید یه سیستمی که برای پولهات شما میخوای استفاده بکنی باید برای خودت خلق بکنی. این سیستم من سیستم 3 تا حساب رو میام بهتون پیشنهاد میدم. یعنی شما 3 تا حساب داشته باشید. اولیش حساب عملیاتیه، یعنی شما هزینه های جاری بیزینست که میشه مثل تبلیغات، مثل حقوق، مثل ابزارها رو داخل این حسابت ذخیره بکنی. بعدی حساب ذخیره یا بافر، پولی که باید همیشه برای حداقل 6 ماه بیزینس کنار باشه تا توی بحران‌های مختلفی که شما داری برات خلق میشه بتونی زنده بمونی. پس این حساب ذخیره رو حتما به عنوان دومین گزینه یادت باشه. سومین حساب سرمایه‌گذاریه، بخشی از سود که باید دوباره برگرده توی بیزینس برای اسکیل کردن یا حتی سرمایه‌گذاری خارجی. این همین حساب سرمایه‌گذاری است. پس این 3 تا حساب رو حتما تو ذهنتون بسپارید به عنوان قانون 3 تا حساب تا بتونید مدیریت ریسک باهاش انجام بدی. هر پولی که میاد باید طبق 1% مشخص بین این 3 تا تقسیم بشه. این یعنی تو دیگه واکنشگرا نیستی و تو یه فردی هستی که داری با پیش بینی کارها رو جلو میبری. هوش مالی یعنی بفهمی پولت یا داراییت به چه شکلیه و اصلا تو میتونی از این پول به عنوان یه دونه دارایی روش حساب بکنی یا نه. خیلی ها به محض اینکه بیزینسشون سود میده میرن یه ماشین مدل بالا میخرن
کلاس بذارن و فکر میکنم به این روششون مثلا میگن چقدر طرف مایه داره، به این میگن تورم سبک زندگی. یعنی شما هرچی در میاری دوباره خرج نمایش دادن موفقیتت میکنی. آدمهای موفق سود بیزینسشون رو دوباره توی بیزینس خودشون میان سرمایه گذاری میکنن تا اون پول بیشتری براشون بسازه. بذار پولت برات کار بکنه، نه اینکه تو برای خرید چیزهای خیلی لوکسی که مد نظرت هست و برات مثلا یه زمانی حتی عقده‌شو داشتی یا مثلا یه زمانی آرزوشو داشتی که این چیز لوکس رو داشته باشی قرار باشه بیشتر کار بکنی. بذار واقعا این پول برات کار بکنه و بعد با همین خلق پول بتونی چیزهای بهتری رو بگیری. پول کارمند توه، نه اینکه قرار باشه رئیس تو باشه. توی این عصر تو نباید کورکورانه مدیریت مالی بکنی. از هوش مصنوعی برای آنالیز صورتهای مالیت بیای استفاده کن. داده های هزینه هات رو بهش بده و بپرس کدوم یکی از این هزینه های من بیشترین بازگشت سرمایه رو نداره. هوش مصنوعی بدون احساسات بهت میگه کجا داری پولت رو هدر میدی، کجا داری پولت رو خرجش میکنی و از بین میبری. توی این تحلیل و با این روشی که بدون احساسات از طریق هوش مصنوعی شما نتیجه رو میخواید بگیری، میتونی بهترین بازخوردها رو ازش دریافت کنی. پس یادمون باشه هوش مالی یعنی نظم، یعنی انضباط شخصی و نگاه بلند مدت به جریان نقدینگی. بیزینس رو بزرگ کن اما سبک زندگی تو فعلا همون ساده نگه دار، بذار تو همون حالت قبلی باشه. توی قسمت 18 هم میخوایم درباره تیم سازی و مدیریت منابع انسانی بریم صحبت بکنیم، که چطور افرادی بریم پیدا بکنیم که از خودمون باهوشتر و به بیزینسمون وفادارتر باشن. و راجب این مبحث با هم دیگه صحبت میکنیم، راجب همین بحث تیم سازی و مدیریت منابع انسانی، تا بتونیم یه نتیجه خیلی خوبی رو دریافت بکنیم. ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اینجا کانال محمود بیس هست، جایی که هوشمندانه بیزینس کردن رو یاد میگیریم و ازتون خواهش میکنم اگه این پادکست و این ویدیو بهت کمک کرد که نگاه دقیق تری به حساب‌های بانکی داشته باشی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن، اون زنگوله بغلش رو هم فعال بکن تا ویدیوها بعد از اینکه آپلود میشن سریع در اختیار شما قرار بگیرن. تا قسمت بعدی پرقدرت و هوشمندانه ادامه بدید. خداوند یار و نگهدار همتون باشه.